میدونستی 70% از مشتری ها اولین قضاوتشون درباره یک برند از دیدن لوگو اون برند شروع میشه؟ این لوگوی کوچیک تاثیر بزرگی روی دیده شدن برند داره که اولین قدم برای ایجاد اعتماد و جذب مخاطبه. تو هم میتونی یک لوگو حرفه‌ای طراحی کنی که متمایز و تاثیرگذار باشه. تو این ویدیو من میخوام از حرف فارسی نون و خرگوش، یعنی اون وکتور خرگوش استفاده بکنم، با هم ترکیبشون بکنیم و یک لوگو طراحی بشه. چرا نون؟ چون اسم، یعنی حرف اول اون کلمه نابو، یعنی میخوام نابو باشه و اولش که نون هست. و چرا خرگوش؟ چون میخوام اون چابکی رو نشون بدم که نماینگر یک کسب و کار سریع و نوآورانه هست، یک استارتاپه و این دوتا رو با هم تلفیق میکنیم. در انتها هم میایم رنگ بهش میدیم. رنگ رو میخوام از گرادینت استفاده کنم که خیلی میتونه اون کار رو جذاب بکنه. تا آخر همراه من باشید تا بتونید مهارتتون رو بالا ببرید. فقط قبلش یه درد و دل کوچولو باهاتون دارم. یه چیزی رو شنیدم که راستش اصلا خوشحال نشدم. مثل اینکه یکی از دوستان ویدیوهای من رو دانلود میکنه، توی کانال تلگرام میذاره و من اصلا بجز این کانال یوتیوب سار اسکیل با همین لوگو و کانال تلگرام که حالا میام اون فایل ها رو قرار میدم برای تمرین، کانال دیگه ای ندارم و عزیزان ویدیوهای من رو توی کانال تلگرام میذارم و دوستان میرن دانلود میکنن و نگاه میکنن و این اصلا درست نیست و خیلی بهتره که خودمون از خودمون شروع کنیم این قانون کپی رایت رو. من صادقانه بگم 0 تا 100 کارا رو خودم انجام میدم. یعنی از اول که من ویدیو رو ضبط میکنم، حالا چه رکورد مانیتوری باشه چه رو در رو که دارم با شما صحبت میکنم، از ادیت، از آپلود، همه اینا رو 0 تا 100 انجام میدم. این که شما همینجا ویدیوها رو ببینید، لایک کنید، کامنت کنید، برای دوستانتون ارسال بکنید، واقعا کمترین کاریه که میتونین برای حمایت من انجام بدین. حتی خود منم وقتی میخوام ویدیوهایی توی یوتیوب ببینم، حالا در رابطه با هر چی از آموزش و هر چیزی، من خودم هم لایک میکنم، هم کامنت میذارم و داخل خود یوتیوب میبینم و میدونم چه انگیزه‌ای میده برای طرف مقابل که داره محتوا تولید میکنه. مرسی که شما هم هوامو دارین و کمک میکنین که این مسیر ادامه پیدا کنه و خوشحالم میکنید که قبل از شروع طراحی همین الان لایک رو بزنین که با انرژی زیاد با هم بریم این لوگو رو استارت بذاریم. بریم ببینیم. من لوگو رو وارد نرم افزار کردم، رنگام عوض قبل گذاشتم. این دوتا رنگی که بالا هست بک‌گراند بیجی که گذاشتم، میخوام گرادینت بدم به بک‌گراندم. کنترل 2 رو میزنم روی صفحه قفل بشه لوگو. ببینید همونطور گفتم حرف نون، این خواستم نون باشه و این نقطه داخل نون باشه و قسمت بالایی هم سر خرگوش باشه که حالا همون چابکی رو بهمون بده برای کسب و کار استارتاپ و اینکه حرف نون اول اسم نابو باشه. اولین کاری که میکنم میام دایره اینجا رو میکشم. تو قسمت ابزارها الیپس رو انتخاب میکنم، شیفت و آلت رو پایین نگه میدارم، یه همچین دایره اینجا میکشم. فعلا شیفت و ایکسش میزنم. حالا میام به رنگ قرمز میذارم یا زرد، نه قرمز خوبه که مشخص باشه، هم توی سفید هم مشکی. میام دایره رو اینجا کامل روی خود لوگو قرار میدم. لوگو رو از قبل باید اتودش رو بزنید که وقتی میارین توی نرم افزار بتونید به این راحتی اجراش بکنید. یه کنترل سی اف میزنم، یه کپی ازش بگیره، شیفت و آلت رو میگیرم و میارم اینجا. ببینید شما هم میتونید از این دوتا دایره استفاده کنید برای نون. خب شیفت و ایکس رو میزنم حالت فیل بشه، بعد بیاین تو قسمت پدوایندر گزینه دوم ماینس فونت رو بزنید که این حالت نون رو گردی رو بهمون بده. همین کار رو میتونید انجام بدید. یه کنترل زد میزنم. هم میتونید این نون یکی رو کلا پاکش کنیم، این یه دونه رو داشته باشیم. خب اینجا اینقدر استروکش رو زیاد کنیم، مثلا من میذارم روی سی، خب سایزش رو کوچیک میکنم که کامل این حالا نون ما رو بهمون بده. یعنی سایزش رو اینقدر زیاد میکنم. البته بعد نگاه کنیم ببینیم از کجاست، از خب سنتر دیگه، سنتر خوبه. اینقدر زیادش میکنم و این رو بزرگترش میکنم، ولی خب سایزش فکر میکنم خیلی زیاد شد. یک مقدار استروی کوچیک‌تر، ولی سایز دایره‌مو بزرگتر میکنم. فکر میکنم روی همون 50 بذارم خوبه. خب این نونمون هست. حالا چجوری این نون رو به این شکل در بیاریم؟ خب این قسمتی که داریم میبینیم، من اگه اینو بیام اینجا بذارم و بیام اپاسیتیش رو کم بکنم، میبینید که از این قسمت باید کات بخوره. خب همینجوری که روی استروک قرار گرفتیم، میتونیم بیایم با
قیچی اینجا رو یک کلیک بزنیم، اینجا نصف شه و ادامهش هم بیاد مثلا اینجاها نصف شه. خب یعنی این تیکه بالایی رو من نمیخوام. خب این یکی نون رو به این صورت اینجا داریمش و قسمت داخلی رو هم میتونیم خودمون بکشیم. حالا یا با همین دایره یه کپی میگیریم میچرخونیم و این قسمت داخلیش رو هم میذاریم، یا میتونیم توسط پن بکشیمش که حالا من میام اینجا قرارش میدم. دوباره با قیچی اون اضافیاش رو مثلا یه تیکه اینجا داریم و یه تیکه اینجا، حالا با هم وصلشون میکنیم. این اضافیاش رو میام پاک میکنم. اگر متوجه نشدید دوباره از اول بیارید پلی کنید تا ببینید چه اتفاقی افتاد. حالا میام اپاسیتیش رو زیاد میکنم. خب دیدین چی شد؟ الان اطراف نون من، این قسمت نون حالت کرو داره، چون به صورت استروک. اول حتما به صورت استروک انجامش بدین. بعد میام تو قسمت استروک روش کلیک میکنم، تو قسمت کپ روی گزینه دومی راوند کپ میذارم که حالت کرو اینجا بهمون بده. و این قسمتی هم که داشتیم این یکی هم به همین صورت کپ رو میزنیم که به این صورت باشه. البته دوباره با قیچی میام یه سری جاهاش رو مثلا اینجا رو حذف میکنم. خب که حالا این رو بذارم دقیقا روی اون. خب نون اینجا رو داشته باشیم، هنوز میتونه بیاد داخل. اینجا قرار گرفته. دوباره من یک کوچولو دیگه اینجاش رو حذف، باز این بیاد اینجا قراره. باز این دوتا رو میتونیم به هم بچسبیم. حالا اینجا دوباره چون ادامه داره این، حالا بعد میتونیم ادیتش رو انجام بدیم. الان این دوتا رو من بیام بزنم روی این، ببینید این شکلی میشه و دوباره من میام اینجا اپاسیتیش رو کم میکنم. هرچند که شما وقتی میخواین یه لوگویی رو انجام بدین، خب توی نرم افزار قطعا خیلی دقیق تر میشه اون کار انجام داد. حالا اینجا باز ادیت میشه. ادامه رو که میخوایم بریم، من روی همین خرگوش میام ادامهش رو میکشم، یعنی همین رو میتونم بذارم سر جاش. خب توسط پن ادامه این رو داشته باشیم، یعنی الان یک کلیک من اینجا بزنم، ادامهش رو بیام بچسبونم به نون پایینی. البته خب چون به صورت چیز بود، حالا من این رو روی 5 قرار میدم، به صورت استروک بود، روی 5 هم زیاده، 2 خوبه. حالا ادامهش رو دوباره با پن میرم. اینجا بود یا اینجا بود. خب حالا اینجا هم یک کلیک میکنم، دایره پایینی رو نیاز ندارم و اینجا رو شروع میکنم توسط پن کشیدن. چون حالا این لوگو دستی کشیده شده دیگه، با ابزارهای مثلا پایه مثل مربع و اینا خیلی طول میکشه تا بخواین درستش کنیم. پس بهتره که با پن انجامش بدیم و یه سری حالا ادیت ها رو بعد انجام بدیم. اینو از اینجا میارم که کمتر نقطه بذاریم. هر چقدر نقطه گذاریمون کمتر باشه، اینجا من الان آلت و پایین نگه دارم که به این شکل باشه. نقطه گذاریمون هر چقدر کمتر باشه، طرحمون تمیزتر در میاد. سعی کنین از نقاط کم برای پن استفاده کنین و پن خیلی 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 مهمه که زیاد باهاش تمرین بکنین تا بتونین اون شکل رو درش بیارین. این قسمت بالایی رو هم فقط کافیه یک کلیک درگ اینجا بزنم و یک کلیک هم اینجا بزنم. خب این شکلی. الان شیفت و ایکس رو میزنم، این یکی هم شیفت و ایکس رو میزنم. خب این دوتا رو، یعنی البته میتونیم همش رو من میام اینجا قرار میدم، به جز حالا چشمش یه سری ادیت ها میخوام. خب میبینید اینجاها خطوط شکسته و تیز شده، اینجاها خیلی مهمه که درستش کنیم. اینو انتخابش میکنم، دایرکت سلکشن تول انتخاب، یک کلیک اینجا و این قسمت رو میایم منحنی میکنیم که اینجا کامل صاف بشه. دیدی چقدر تمیز در اومد. توی این قسمت هم اینجا میتونید دایرکت سلکشن بزنید، اینجا رو صاف کنید. میتونید هم حالا دیلیت بزنید با دیلیت انکر پوینت و از خطوط کم استفاده کنید و خودتون اینقدر جابجاش بکنید تا اینجا رو بتونید نرم بکنید. الان این قسمت رو من میخوام دیلیت بزنم، دیلیت انکر پوینت رو اینجا میزنم، شیفت و سی رو میزنم و اینجا رو خودم میام به این شکل درستش میکنم که این حالت منحنی رو اینجا داشته باشه و دوباره اینجا یه تیکه، اینجا هم دوباره منحنی میکنیم. جاهایی که میبینید تیزه خیلی مهمه که اون حالت منحنی رو بهمون بده. اینجا بد شد، من دوباره میتونم بیام حتی اینجا رو هم
توسط دیلیت اینجوری دیلیت میزنم، شیفت و سی و میام اینجا خودم اینجا رو دوباره دوتا. ببین اینجا وقتی که روش کلیک کردین هیچ بازویی نداد، آلت و پایین نگه دارین، اینجا دوتا بازو تشکیلی بدید که راحت بتونید اینجا ادیتتون رو انجام بدین. ادیت. و اینجا هم باز مجدد اینجا رو میتونیم یه تیکه، مثلا من میام قسمت بالایی رو حذفش میکنم، باز این یکی رو هم حذفش میکنم. الان بهتره. شیفت و سی رو میزنم و این قسمت رو، این حالت نرمی رو بهش میدم. خب چشمش رو هم از اینجا میتونیم بگیریم بزنیم اینجا. چشمش خیلی بزرگ شد و الان خوبه. حالا میام یه دونه آرت بورد اینجا اضاف میکنم، این رو میام اینجا قرار میدم. خب خوبه. حتما این دوتا استروک از حالت استروک خارج بکنیم. پس میام تو قسمت آبجکت، هم میتونین اکسپند رو بزنین، هم میتونین بیاین توی پد اوتلاین استروک رو بزنین، فرق نمیکنه. میخوام این دوتا به هم بچسبه، میام توی پد فایندر و یونایت رو میزنم. اینقدر من اینا رو کار کردم و توضیح دادم توی آموزشام که قطعا باید اینا رو دیگه حفظ شده باشین. حالا میخوام همه رو با هم انتخاب کنم و همه لایه ها رو یکی بکنم. یعنی الان کامل این لوگوی من به هم وصل شده. خب ببینیم کامل یکی شده. و حالا میخوام از رنگ ها استفاده کنم. البته که بیام توی فایلم ببینم دیگه، ببینید الان چشمش جداست، این گوش بالایی هم جداست و فقط این یکی پایینی به هم وصله. من رنگ این یکی گوش بالایی رو میخوام یه بک‌گراند، یه گرادینت بدم و بقیه هم یه گرادینت جدا بدم که اینجا گذاشتم. بذارید من اینا رو بیارم دم دستم اینجا که خیلی راحت تره. برای بک‌گراندش البته اینجا میام رکتانگل رو انتخاب میکنم، یه دونه رکتانگل میرم توی گرادینت، چون میخوام گرادینت بهش بدم. البته اینجا دیدین من زدم روش استروکش گرادینت داده شد، پس حتما روی فیل قرار بگیرین. حالا کلیک کنین روی اولین نقطه، میخوام از این یکی رنگ باشه، روی دومین اسلایدر هم این یکی رنگ میخوام باشه و توسط گرادینت هم میخوام اون حالت از اینجا، حالا برعکسش میکنم اینجا، یعنی به من اون گرادینت رو بده، یعنی روشنی رو از قسمت بالا میخوام داشته باشم و تیرگی رو هم از قسمت پایین و بینش رو محو داشته باشم. بک‌گراندم رو راست کلیک، ارنج و تو بک قرار میدم، کنترل تو رو میزنم قفل بشه. یادتون باشه که تمرین کلید اصلی برای حرفه‌ای شدن توی طراحی هست، مخصوصا لوگو، مخصوصا یه سری از ابزارها توی نرم افزار ایلوستراتور نیاز به تمرین خیلی زیاد داره. در ادامه میخوایم این لوگو رو رنگ بکنیم توسط گرادینت و گرادینت سومی که اسمش فری فرم هست. بریم. خب راست کلیک میکنم، آن گروپش میکنم، چون این قسمت بالایی رو میخوام این دوتا رنگ اولی باشه. باز مجدد روی گرادینت کلیک میکنم، با اسلایدر اول روی این یکی و اسلاید دوم هم روی این یکی قرار میدم و یک مقدار زوم دوباره گرادینت رو میزنم. البته خب باید روی گرادینت کلیک بکنیم که اینجا رو من زوم اینو میبرم داخل، اینم میارم داخل. خب اینم یک مقدار داخل و فکر میکنم خوبه. البته این قسمت رو یک مقدار خودم میام، البته خیلی شد، یک مقدار نارنجیشو بیشتر میکنم. الان خوبه. خب لوگو اصلی رو انتخاب میکنم، دوباره روی گرادینت کلیک میکنم. این بار میخوام از قسمت تایپ گزینه، شما میتونین از همین لینیر گرادینت هم استفاده کنین، از رنگ هایی که گذاشتم، ولی خب گزینه فری فرم خیلی باحال تره. چرا؟ چون اولین نقطه که من اینجا میذارم رو میخوام از رنگ کرم اینجا بگیرم، دومین نقطه رو میخوام، البته روی نقطه کلیک میکنم، دومین نقطه میخوام اینجا باشه، از رنگ آبی این رنگ بگیرم و سومین نقطه بعد انتخاب شده باشه، یعنی بیام اینجا سومین نقطه رو اینجا میخوام بزنم، بیام از این بگیرم و چهارمین نقطه رو هم بذار یه بار دیگه روی گرادینت کلیک کنیم، میایم اینجا میزنم که میخوام از این رنگ بگیرم. حالا میتونیم نقاط رو جابجا بکنیم، این بیاد اینجا
این بیاد اینجا، یه دونم اینجا کلیک میکنم، یه زردم اینجا بذاریم. اینا رو جابجا میکنیم، این بیاد اینجا قرار بگیره. میبینید اینطوری خیلی قشنگتر میشه. میتونیم چشمش رو هم رنگ زرد بذاریم یا حالا سفید باشه، اینجوری به این شکل قرارش بدیم. و یه دونه این رنگ آخری هم که گذاشتم برای سایه‌ای که این زیر لوگو میخوایم بدیم از این رنگ تیره باشه، یعنی هنوز میتونه تیره تر باشه. و اینجا یک مقدار درازترش میکنیم، یک کوچولی هم اپاسیتیش رو کم میکنیم اینجا. البته میتونستیم رنگش رو کم رنگ تر بزنیم، ولی خب اینجوری بهتره و این رو اینجا قرار میدیم. میبینید یک لوگو که حرف نون توشه و یعنی به صورت تصویری هم هست. یک مقدار میبرمش بالاتر و به فارسی هم میخوام بنویسم نابو. رنگش رو میتونم همین رنگ کرم اینجا بذارم، سایزش رو کوچیک میکنم و میتونم فاصله بینش رو زیاد بکنم. فاصله اینو باز بیشتر میکنم چون میخوام انگلیسیشو زیرش بنویسم. این نا رو کم میکنم. خب خوبه اینجا. و انگلیسیش هم بنویسم نابو و رنگش رو از این میگیرم، ولی خب فونتش رو این فونت نمیخوام باشه. خب این خوبه. میتونم حالا آلکپ رو هم بزنم و اینجا فاصلهش رو کم کنم و فاصله بینش رو هم میتونیم اینجا زیاد بکنیم که حالا روی 200 بذارم و حالا یه دونه از حروف رو میتونیم کم بکنیم که حالا با بی خود بی اینجا مثلا من یه کپی ازش بگیرم، مثلا 0 اوه این برو بذارم جای این نابو. اینم راست کلیک میکنم و کریت اوتلاینش میکنم. اینا همه سلیقه‌ایه، میتونی این کار رو انجام بدیم، میتونم این کار رو انجام ندیم. مثلا من این رو الان کلا میندازمش بیرون. خب این رو جایگزینش میکنم. این نقطه رو به خاطری که مشخص باشه برای بی هست، این رو من فاصلهش رو کم کنم، مثلا روی 150 بزنم، ببرمش عقب‌تر. و NABO رو اینو مثلا میتونیم یک رنگ آبی رو بذاریم، حالا انگلیسیش، که هم بی باشه برای او نابو، هم به بی نابو فارسی بخوره. این میتونیم تو پرش کنیم، مثلا یک دایره بکشیم بذاریم داخلش. خب اینجوری میبینید هم او نابو انگلیسی باشه، هم بی نقطه نابو فارسی باشه. یه همچین کاری میتونیم انجام بدیم، ولی خب دایره باید یک مقدار بزرگتر باشه. میتونیم خودمون یه دایره اصلا خالی میذاشتیم، نیازی هم به این نبود، همون اول همین کار رو میکردیم. حالا همه رو با هم انتخاب و اینو میاریم اینورتر قرارش میدیم. اینم میتونه باشه لوگو نام.